قطعا داخل کتاب‌هایی که مطالعه کردید، چه دیجیتال و چه فیزیکی، دیدید که یک سری کلمه هایی هستش که یه عددی کنارش خورده و داخل پاورقی همون صفحه یه توضیحاتی راجبش داده شده. برای مثال خورده مثلا اسم من علیرضا فاضلی، میاد داخل پاورقی می نویسه مثلا مؤسس سایت alirezaFazeli.com. خب توضیحات رو اونجا نوشته برات. به چه شکل ما میتونیم این رو ایجاد کنیم؟ اول از همه من میام ابزار تکست رو انتخاب میکنم، یه کادری ایجاد میکنم، تکستم رو پیست میکنم و میگم که بولت نداشته باشه، فونتش هم تغییر میدم به یه فونت معمولی. اوکی، همینو دوباره کپی میگیرم، میام دوباره واردش کنم. خیلی خوب، این از این. میام برای اینکه بتونم پاورقیم رو ایجاد کنم، من بذارید اول از حالت انتخاب خارج بشم، میام وارد منوی تایپ میشم از بالا. اینجا یه گزینه اینزرت فوتنوت داره یا همون پاورقی خودمون. چرا خاموشه بچه‌ها؟ چون میگه من کجا ایجاد کنم. من میام مثلا اینجا کنار این عدده نشانگر موسم رو به حالت فعال در میارم، حالا وارد تایپ میشم و گزینه اینزرت فوتنوت رو انتخاب میکنم. یه عدد یک اینجا افتاد و اینجا هم داره سمت چپ به من نمایشش میده، سمت چپ پایین داره به من نمایشش میده. مثلا من میتونم بنویسم که مثلا این ثانیه. اوکی، همینو من میتونم انتخاب کنم، بیام ادیتش کنم. به چه شکل؟ سایزش رو بزرگ کنم، میتونم بیام انتخابش کنم، فونتش رو تغییر بدم، فونت رو میبرم بالا، یه فونتی که بولد باشه. اوکی، به این شکل میتونم انتخابش کنم، بیام بگم که مثلا همه این فوتنوت هایی که من میخوام ایجاد کنم مثلا به این شکل باشه، رنگش قرمز باشه برای من. خب یا مثلا خطر وارنینگ میتونم بیام به رنگ قرمز تغییرش بدم، مثلا با رنگ قرمز نمایش بده. چیزی که مد نظر خودم هست رو میتونم به این شکل اعمال کنم. هر کدوم رو بیام من انتخاب کنم، از تایپ اینزرت فوتنوت رو بزنم، الان شد عدد 2، تکست شد عدد 2. میتونم اینجا بنویسم مثلا سامپل. نگاه کنید، دوباره میام فونتش رو انتخاب میکنم، هر فونتی که مد نظر خودم هست یه مقدار سایزش رو بزرگ میکنم و میتونم هر ادیتی که مد نظر خودم هست روش قرار بدم. بسیار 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 کاربردیه و حتما توی سندهایی که ایجاد میکنید، پروژه‌ای که انجام میدید به کارتون میاد و میتونید ازش استفاده کنید. خیلی خب، من میام الان وارد منوی تایپ میشم. یه دونه گزینه اینجا داره، بذارید من این رکوردر رو بردارم، عذرخواهی میکنم این اشتباه باز شد. میام وارد تایپ میشم، یه دونه گزینه داکیومنت فوتنوت آپشن داره، روش من میزنم. اینجا تنظیمات فوتنوت رو به من نمایش میده، من روشنش میکنم که پریویویی که اتفاق میفته رو ببینم دیگه. میتونم بگم که استایلش به چه شکل باشه، همون جوری که تا الان بوده. میتونم بگم مثلا 2-0 با 2-0 شروع بشه، ببینید 2-0-1 و اون یکی 2-0-2. میتونم اینجا اعمالش کنم. میگه از چند شروع بشه، من میتونم بگم مثلا از 8 شروع بشه. اوکی، از 208 و بعدی 209. این رو میتونم خودم اعمال کنم. یه گزینه که خیلی مهمه ریست نامبرینگ اوری داره، میتونم اینجا بگم که تو چه شرایطی شماره های من ریست بشه، از اول شروع بشه داخل کتابم، مثلا داخل مجله‌ام، کتابم، هر چیزی. میتونم بگم هر صفحه این اتفاق بیفته، هر اسپرید این اتفاق بیفته، یا هر سکشن، هر بخشی که تموم شد دوباره عدد من از 1 شروع بشه. مثلا کتاب من 10 تا فصل داره، 10 تا بخش داره. این رو میتونم اعمال کنم جدا جدا، هر جا که مد نظرم هست اعمال بشه. یه دونه گزینه شو پریفیکس یا سوفیکس این داره که گزینه‌شو فعال کنم، میتونم بگم که قبل یا بعدش یه چیز خاص بنویسم. مثلا من اینجا میتونم بگم بنویسه علیرضا. اوکی، ببینید قبلش برای من نوشت علیرضا 208، علیرضا 209. یا میتونم بگم بعدش بنویسم، مثلا من این رو میام برمیدارم، کنترل ایکس زدم که همه رو برداشته بچه‌ها. خب و بعدش برای من اعمال بشه 209 علیرضا، 208 علیرضا. به این شکل من میتونم
عدد گذاریم رو اونجوری که مد نظر خودم هست اعمال کنم. اینجا هم که میبینید 208 و 209 رو داره به من نمایش میده. دیگه مورد خاصی اینجا نیستش که بخوام بهتون بگم. برای مثال اینجا میتونید حالا اگه فرمت خاصی مد نظرتونه، اینجا مثلا میگم معمولا چون بالا هستش، من گفتم حالا مثلا مورد خاصی نیستش، الان این بالا قرار گرفته فوتنوت من، درست؟ میتونم بیام اینجا بگم که پایین قرار بگیره، میتونم بیام اینجا بگم که نرمال قرار بگیره، یعنی جلوش قرار بگیره. خب هیچ وقت جلوش نباید بذارم دیگه، همیشه یا بالا یا پایین که معمولا در واقع بالا قرار میدیم. به این شکل با این روشی که بهتون گفته شد شما میتونید برای سندهایی که دارید پاورقی ایجاد کنید و پاورقی یک بخش فوق العاده مهمه که باید بدونید و داخل سندهاتون، داخل کتاب‌ها و مجله هایی که میخواید ایجاد کنید حتما به کارتون میاد، ازش استفاده خواهید کرد. اگر شما استایل خاصی داشتید، اگر برای کاراکترتون استایل خاصی داشتید، میتونید اینجا بیاید ایجادش کنید. هر استایلی که مد نظرتون هست رو میتونید اینجا اعمال کنید. قبلا با این بخش ها آشنا شدید و میدونید به چه شکل کار میکنه. برای پاراگراف هم به همین شکل میتونید بیاید اینجا نیو پاراگراف استایل رو بزنید، اون استایلی که مد نظرتون هست رو بزنید، پاراگراف استایلتون تغییر میکنه و میتونید اینجا ببینید که این پاورقیه چه تغییراتی داخلش اعمال میشه. و این گزینه آخر رو هم فاصله عدد تا متنتونه، معمولا رو همین پیش‌فرض باید بذارید بمونه، چون یه چیز اصولیه که توی تمامی کتاب‌ها چارچوبش رعایت شده و باید روی همین بمونه. این بالا هم یه لی‌اوت داره که تنظیمات بیشتر همین بخش در واقع پاورقی هستش. میتونید بگید که آقا ضخامتش، رنگش و اینها به چه شکل باشه. مثلا من میتونم رنگش رو بیام بذارم روی در واقع مجنتا، میتونم بذارم روی آبی، رو هر رنگی که مد نظر خودم هست میتونم این رو اعمال کنم. تغییراتش رو تک تک اعمال کنید ببینید که چه اتفاقی میفته. میتونم بیام مثلا ضخامتش رو یه خورده بیشتر کنم. کارش تغییر وضعیت این خطی که اینجا میفته این هستش. این مثلا من اگه بیام این رو بذارم روی قرمز، این خط به قرمز تغییر میکنه. ضخامتش رو هم میذارم مثلا روی 9، یه خورده ضخیم‌تر میشه. و همین، مورد خاص دیگه این نیستش که بخوام بهتون بگم. این تنظیماتش رو، تغییراتش رو میتونید اینجا مثلا بگید که حالت خطش به چه شکل باشه، دش باشه، حالتش به شکل نقطه باشه، یا مثلا شفافیت داشته باشه، نداشته باشه. معمولا اینا یه چیزایی که خیلی هم مثلا بهش دست نباید زد دیگه. این میتونید فاصلهش رو بیشتر کنید. مثلا من میخوام سر تا سر این اتفاق بیفته، میام پشت این یه دونه میذارمش روی 150. میبینید این تا انتها میاد. اگه بذارمش روی 160 قطعا کامل در بر میگیره برای من و کل این سطر برای من نقطه چی میشه. میتونید این رو تغییر بدید روی خط، روی هر موردی که مد نظر خودتون هست اعمال کنید. کارهای جالبی میتونید با این بخش ها انجام بدید، به شرطی که تک تکش رو امتحان کنید و تست کنید. اوکی رو میزنم و به این شکل من موفق شدم هم پاورقی ایجاد کنم، هم فوتنوت ایجاد کنم، هم تغییرات و تنظیماتش رو آشنا بشم که ببینم به چه شکلی کار میکنه.